منوچهر را سال شد بر 260، ز گیتی همی بار رفتن ببست. ستاره شناسان بر او شدند، همی ز آسمان داستانها زدند. ندیدند روزش کشیدن دراز، ز گیتی همی گشت بایست باز. بدادند زان روز تلخ آگهی، که شد تیره آن تخت شاهنشهی. گه رفتن آمد به دیگر سرای، مگر نزد یزدان بهایت جای. نگر تا چه باید کنون ساختن، نباید که مرگ آورد تاختن. سخن چون ز داننده بشنید شاه، به رسم دگرگون بیاراست گاه. همه موبدان و ردان را بخواند، همه راز دل پیش ایشان براند. بفرمود تا نوذر آمدش پیش، ورا پندها داد ز اندازه بیش. که این تخت شاهی فسون است و باد، بر او جاودان دل نباید نهاد. مرا بر 120 شد سالیان، به رنج و به سختی ببستم میان. بسی شادی و کام دل راندم، به رزم اندرون دشمنان ماندم. به فر فریدون ببستم میان، به پندش مرا سود شد هر زیان. بجستم ز سلم و ز تور سترگ، همان کین ایرج نیای بزرگ. جهان ویژه کردم ز پتیارها، بسی شهر کردم بسی بارها. چنانم که گویی ندیدم جهان، شمار گذشته شد اندر نهان. نیرزد همی زندگانیش مرگ، درختی که زهر آورد بار و برگ. از آن پس که بردم بسی درد و رنج، سپردم تو را تخت شاهی و گنج. چنان چون فریدون مرا داده بود، تو را دادم این تاج شاه آزمود. چنان دان که خوردی و بر تو گذشت، به خوشتر زمان باز باید گشت. نشانی که ماند همی از تو باز، برآید بر او روزگار دراز. نباید که باشد جز از آفرین، که پاکی نژاد آورد پاک دین. نگر تا نتابی ز دین خدای، که دین خدای آورد پاک رای. کنون نو شود در جهان داوری، چون موسی بیاید به پیغمبری. پدید آید آنگه به خاور زمین، نگر تا نتابی بر او به کین. بدو بگروان دین یزدان بود، نگه کن ز سر تا چه پیمان بود. تو مگذار هرگز ره ایزدی، که نیکی از اوی است و هم زو بدی. از آن پس بیاید ز ترکان سپاه، نهند از بر تخت ایران کلاه. تو را کارهای درشت است پیش، گهی گرگ باید بدن گاه میش. گزند تو آید ز پور پشنگ، ز توران شود کارها بر تو تنگ. بجوی ای پسر چون رسد داوری، ز سام و ز زال آنگهی یاوری. وزین نو درختی که از پشت زال، برآمد کنون برکشد شاخ و یال. از او شهر توران شود بی هنر، به کین تو آید همان کینه بر.
بگفت و فرود آمد آبش به روی، همی زار بگریست نوذر بروی. بیان کش بدی هیچ بیماری، نه از دردها هیچ آزاری. دو چشم کیانی به هم برنهاد، به پژمرد و برزد یکی سرد باد.